هویج را با تخم مرغ بزنید و از نتیجه کار راضی خواهید شد. فقط بپزید و بچشید. مواد لازم: هویج 3 عدد. ابتدا پوست هویجمون رو میگیریم و بعد هویجمون رو خرد میکنیم. تخم مرغ 3 عدد. حالا تخم مرغامون رو یکی یکی به هویج ها اضافه میکنیم. بیایید هویج و تخم مرغ رو با هم پوره کنیم. البته تو این مرحله اگر سختتون هست میتونید هویج رو رنده هم بکنید. فرقی نداره. شکر 1 پیمانه یا 170 گرم. مخلوط هویج و شکرمون رو با هم مخلوط میکنیم تا شکرمون حل بشه. شیر 1 پیمانه یا 200 میلی لیتر. روغن نصف پیمانه. بیکینگ پودر 10 گرم یا 1 بسته. دارچین نصف قاشق چایخوری. بعد از اضافه کردن این مواد همه مواد رو با هم مخلوط میکنیم. در این مرحله آرد به اندازه 2.5 پیمانه یا 310 گرم به موادمون اضافه میکنیم. بهتره که آردمون رو حتما علک کنیم چون باعث میشه ذرات آرد به راحتی باز بشن از هم و بافت بهتری داشته باشیم. موادمون رو با هم مخلوط میکنیم و مایه کیکمون آماده است. برای این کاپ کیک ها از لیوانه کاغذی استفاده میکنیم و بیایید که خمیر رو تو ظرف پر کنیم. به اندازه 1 ملعقه داخل هر ظرفمون میریزیم. دوستان عزیزم با لایک و سابسکرایب کردن باعث میشین که این ویدیو رو افراد بیشتری بتونن ببینن. ممنونم ازتون. مقداری گردو به هر کدوم از لیوانامون اضافه میکنیم و در انتها از قطره‌های شکلاتی استفاده میکنیم. قابلمه رو از قبل گرم میکنیم و بعد پایه رو میذاریم و در انتها کاپ کیکام رو میذاریم. حالا با حرارت کم به مدت 1 ساعت کیک های خوشگل و خوشمزه ما آماده است. با حداقل امکانات و با کمترین مواد تونستیم این کیک های خوشمزه رو آماده کنیم که میتونید برای مهمونیاتون یا عصرانه هاتون استفاده کنید. اگر هنوز عضو کانال نشدین حتما مشترک بشین. خوشحال میشم شما رو ببینم. یک دستورالعمل آسون و سریع. هرچه از خوشمزدگیش بگم کم گفتم. شما فقط بافتو ببینید چقدر نرم و لطیفه. واقعا بی‌نظیره. اگر سوالی دارید حتما بپرسید. پاسختون رو خواهم داد. از اینکه همراه من بودین و این ویدیو رو تماشا کردین متشکرم. لطفاً زنگوله رو روشن کنید که اولین نفر فیلم بعدی رو ببینید. دوستتون دارم.